اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدیر. پربرکت و بزرگوار است کسی که فرمان روایی جهان هستی به دست اوست و او بر هر چیز تواناست. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. همان کسی که مرگ و زندگی را آفرید تا شما را بیازماید که کدام یک از شما نیکوکارتر است و او پیروزمند بخشنده است. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. آنکه 7 آسمان را بر فراز یکدیگر آفرید، در آفرینش الله الرحمن هیچ بی نظمی و خللی نمی بینی. بار دیگر نگاه کن، آیا نقصی می بینی؟ ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. بار دیگر به عالم هستی نگاه کن، نقصی نخواهی دید و چشم تو در حالی که خسته و ناتوان است به سوی تو باز می‌گردد. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. به راستی ما آسمان دنیا را با چراغ‌ها آراستیم و آنها را برای راندن شیاطین قرار دادیم و برای آنان عذاب آتش سوزان آماده ساختیم. وللذین كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصیر. و برای کسانی که به پروردگارشان کافر شدند عذاب جهنم است و چه بد جایگاهی است. اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. هنگامی که در آن انداخته شوند از آن نعره‌ای وحشتناک میشنوند در حالی که آن میجوشد. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. از شدت خشم نزدیک است جهنم پاره پاره شود. هرگاه که گروهی در آن انداخته میشوند نگهبانانش از آنان میپرسند آیا بیم دهنده ای به سراغتان نیامد؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. میگویند بله، بیم دهنده به سوی ما آمد. آنگاه ما او را تکذیب کردیم و گفتیم هرگز الله چیزی نازل نکرده است. شما جز در گمراهی بزرگ نیستید. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. و باز میگویند اگر ما میشنیدیم یا تعقل میکردیم در زمره دوزخیان نبودیم.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعیر. پس آنها به گناه خود اعتراف کنند، پس دوری از رحمت خدا بهره دوزخیان باد. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. بیگمان کسانی که در نهان از پروردگارشان میترسند آنان آمرزش و پاداش بزرگی دارند. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. گفتار خود را پنهان دارید یا آن را آشکار سازید، به هر حال او به آنچه در دل هاست آگاه است. أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. آیا کسی که همه موجودات را آفریده است از حال آنها نمی‌داند، در حالی که او باریک بین و آگاه است؟ هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. او کسی است که زمین را برای شما رام گردانید، پس در گوشه و نواحی آن راه بروید و از روزی او بخورید و بازگشت همه به سوی اوست. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. آیا خود را از کسی که در آسمان است در امان می‌دانید که فرمان دهد زمین شما را فرو برد پس آن ناگهان به لرزش درآید؟ ام امنتم من في السماء ان يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. یا خود را از کسی که در آسمان است در امان می‌دانید که تند بادی همراه با سنگریزه بر شما فرستد، پس به زودی خواهید دانست که هشدار من چگونه است. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. و به راستی کسانی که پیش از آنان بودند نیز دعوت پیامبران را تکذیب کردند، پس عقوبت من چگونه بود؟ اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير. آیا به پرندگانی که بر فراز سرشان است که گاهی بالهای خود را می گشایند و گاهی فرو می بندند نگاه نکردند؟ جز خدای رحمان کسی آنها را بر فراز آسمان نگاه نمی دارد، بیگمان او به هر چیز بیناست. امن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. آیا این چه کسی است آنکه لشکر شماست که به جای خدای رحمان شما را یاری می کند؟ کافران جز در فریب و غرورشان نیستند. امن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو و نفور. آیا آن کیست که به شما روزی دهد اگر او روزیش را باز دارد؟ بلکه آنها در سرکشی و دوری از حق لجاجت می کنند.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى من يمشي سويا على صراط مستقیم. آیا کسی که به رو افتاده حرکت می کند به هدایت نزدیک تر است یا آن کسی که راست و استوار بر راه راست گام برمی دارد؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. بگو او کسی است که شما را آفرید و برای شما گوش و چشمان و دل قرار داد، اما شما اندکی سپاسگزاری می کنید. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. بگو او کسی است که شما را در زمین پراکند و به سوی او گرد آورده می شوید. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. و میگویند اگر راست میگویید این وعده قیامت چه زمانی است؟ قل انما العلم عند الله وانما انا نذیر مبین. ای پیامبر بگو علم قیامت تنها نزد خداست و من فقط هشدار دهنده آشکار هستم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. پس چون آن وعده و عذاب الهی را از نزدیک ببینند، چهره کسانی که کافر شدند سیاه و اندوهگین می‌گردد و به آنها گفته می‌شود این همان چیزی است که شما آن را می‌طلبیدید. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. ای پیامبر بگو به من خبر دهید اگر خداوند مرا و کسانی که با من هستند هلاک کند یا بر ما رحمت آورد، پس چه کسی کافران را از عذاب دردناک پناه می‌دهد؟ قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. بگو او خدای رحمان است، به او ایمان آورده ایم و بر او توکل کرده ایم. پس ای کافران به زودی خواهید دانست چه کسی در گمراهی آشکار است. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. ای پیامبر بگو به من خبر دهید اگر آب شرب شما در زمین فرو رود، پس چه کسی میتواند برای شما آب روان بیاورد؟